Who the hell are you? درود، حال شما، احوال شما، امیدوارم که خوب باشین. من همیدا هستم، خوش اومدین به یه ویدیو دیگه و امروز قراره یه پلیلیست جدید رو براتون معرفی بکنیم. امروز اینجام با مژده جون. مرسی همیرا جون، درود به شما، درود به عزیزان. امروز آموزش یک کیک پایه است. در واقع این پایه همه کیکایی که میخوایم درست کنیم. پس با دقت گوش کنید، درست کنید، عکساشو واسمون بفرستید، فیلمایی که دارید درست میکنید حتما واسمون بفرستید. ما امروز نیاز داریم که 350 درجه فارنهایت یا 180 درجه سانتیگراد باشه. الان دیگه شروع میکنه به گرم کردن، سر تایمش خودش یه جیغ میزنه واسه. خب ما یه سری چیزای اولیه رو نیاز داریم. یه سری پیمونه ها هست که همه جا مشترکه، یک عیار مشترک میشه. و پیمونه یا کاپی که استفاده میکنیم این کاپ ها هست که این یک کاپه، این یک دوم کاپه، این یک سومه و این یک چهارم کاپ میشه. در واقع ما از این پیمونه ها استفاده میکنیم. اینجا خونه سرآشپزه، من از این چیزا ندارم. و نکته دیگه واسه یک کیک یادتون باشه تخم مرغ رو همیشه نیم ساعت تا یک ساعت قبل بذارین که به دمای اتاق برسه. و چیزهای دیگه که داریم اینجا باز از وسیله هامون ما یه دونه از این کاردک‌ها داریم واسه یک کیک. اینا واسه یک کیکه، واسه که روی خامه رو کشی کنیم. بله، واسه خامه کشی کیکه. خب دو تا لیستک من اینجا دارم که این خیلی کارمون رو آسون میکنه. این برس رو داریم که برس روغن هست برای اینکه روغن رو پخش کنیم. راستی الک رو نگفتم. و برای این کیک ما دو تا کاسه نیاز داریم. آره. حالا مواد رو شروع کنم براتون میگم. آرد ما داریم اینجا که آرد حدود 450 گرم یا تقریبا میشه 4 رو درسته؟ آره حدودا 4 تا پیمونه آرد میشه. تخم مرغ اینجا من 9 تا دارم. خب اگه شما میخواین تخم مرغ حد متوسط استفاده کنید حدود 8 تا دونه، ولی تخم مرغای من سایزشون کوچیک بوده و من 9 تا دونه استفاده کردم. در واقع یه چیزی حدود 550 تا 560 گرم باید بشه وزن اون تخم مرغتون. ما اینجا شیر رو دادیم که حدود یک دوم پیمونه است و یه قاشق غذاخوری، یعنی یه قاشق بیشتر. شکر رو داریم که شکرمون حد متوسطش هست که 1 و 1 دوم پیمونه هست شکرمون. روغنمون 1 و 3 چهارم پیمونه است. در واقع یه دونه از این پیمونه و 3 تا از این پیمونه ما میریزیم. ما اینجا این بیکینگ پودره، بله، که بیکینگ پودرمونم 35 گرم یا 2 تا قاشق غذاخوری هستش. و اینجا وانیلا اکسترکت، همون عصاره وانیله که ما استفاده میکنیم. اینا در حد 1/4 قاشق چای خوریم. خب حالا ما میریم سراغ درست کردن این مواد. من از شما خواهش میکنم که دستیار عزیز. آره. چیکار کنم؟ آرد و بیکینگ پودر رو با هم الک کنید. بعد که الک کردید لطفاً شکر رو هم اضافه کنید و با اون قاشق کامل هم بزنید. منم اینجا میرم اون ورتر و شروع میکنم تخم مرغا رو هم زدن. تخم مرغا رو در نهایت بهتون نشون میدم که چه وضعیتی پیدا کنه. بچه‌ها من خداییش هر روز آشپزی میکنم یعنی تو ویدیو قبلی دیدین ما تنها زندگی میکنیم، ولی الان میگم آشپزی ها رو من انجام میدم. منتها الان دیگه چون من در کنار یه سرآشپزم هیچی نیستم. شاگردم من الان کلا. و البته اینکه بگم این کیک رو شما اینو قرار ببینین روزی میبینین که یه چند روز از کانادا دی گذشته یا همون روز کانادا، در نتیجه ما قرار شد اینو به شکل پرچم کانادا تزیین بکنیم تهش ان شاءالله. خوشگل بشه، قشنگ خوشگل مشکل بشه. بسیار عالی. و اینکه حالا قالبمون یه قالب مستطیل 20 در 30 سانته. اگر بخواید تو قالب گرد درست کنید اونم قبوله، منتها قالبتون 25 سانتی متر باشه قطرش. اینم جرمت. آره من داغ شدم. بسیار عالی. روغنمون هم اضافه میکنیم. خوب. حالا میمونه شیرمون هم اضافه میکنیم. بچه‌ها اینم سته. اینم با تم امروز ما سته. ست شده، بله. بسیار عالی. و میمونه وانیل. این راستی الان برای چند نفر حدوداً؟
کیک ما حالا قالبمون قالب بزرگیه، تقریبا هر نفر حدود 80 گرم میبره. حدود 1 کیلو این کیکمون میشه. 1 کیلو 1 کیلو نیم میشه و تعداد خیلی زیادی میشه. حالا اگر میخواین تعداد کمتری بشه، باید تعداد کمتری درست کنید. میتونید همه این عیار رو نصف کنید و توی یه قالب کوچیک‌تر درست کنید. آره. چون من دیدم این زیاده گفتم بپرسم حتما، گفتم این زیاده. آره این سوال کاملا خوبی بود. اتفاقا می‌خواستم بگم خوب که یادآوری کردی. کفش رو من یه کاغذ روغنی مخصوصش رو پهن کردم. البته کاغذی که من پهن کردم این قابل شستشوه. اینو من شروع می‌کنم. چند بار به زیرش می‌زنیم. می‌بینی این حبابایی که آره میاد بالا. می‌بینی؟ حالا اگه دوست داشته باشین میتونین چیپس شکلات یا هر چیز دیگه ای هم وسطش اضافه کنین. حالا ما امروز ساده می‌کنیم. آره. ان شاءالله دفعه‌های بعد چیزای مختلف. به مدت 55 دقیقه تا 60 دقیقه. That's it. اونم آماده تو فکر. من این تست می‌کنم. آره همیشه تست می‌کنم من. این تستش خوشمزه است. چطوره؟ عالی. بچه‌ها. به خوب میده. دلتون نخواد. کارمون رو درست انجام بدیم. دقیقاً. الان این دیگه داره جیغ میزنه. ببینید روش حالت برشته طوره و ما یه دونه سیخ چوبی رو که فرو میکنیم در میاریم هیچی بهش نمیچسبه. آماده. خب اینو ما باید حدود 5 دقیقه بذاریم این تو بمونه و بعد از 5 دقیقه اینو منتقلش میکنیم روی یه چیزی مثل حالت توری مانندی که از دور تا دور این هوا رد بشه. مدت 2 ساعت 3 ساعت وقتی که کاملا خنک بشه کیکمون. خب این کیک ما رو گذاشتیم خنک شد. من یه وسیله دارم واسه برش کیک که با این وسیله خیلی راحت میتونیم کیک رو برش بزنیم. منتها ممکنه که بعضی‌ها این وسیله رو نداشته باشن. خب میتونن روشی که استفاده کنن اینه که به اندازه‌ای که میخوان با خلال دندون دور تا دور علامت بذارن و بعد اینو با چاقو روی خلال دندونا رو برش بزنن. حالا من با این وسیله امروز این روی سر کیکمو جدا میکنم. بعد حالا ما اینجا میتونیم اینو نصفش کنیم باز دوباره. خب قبل از اینکه بخوایم که حالا اینو نصفش کنیم من بهتون پیشنهاد میدم که یه ذره از این بغلاش هم کم کنیم. یعنی بغلاش رو صاف کنیم. هم به قول شما از اون خشکی دور و برش کم میکنیم. که البته ما از این بغلا و از این روی هم که جدا کردیم به نسبت درخواست دوستان برای دفعه بعد یه دونه کلیپ دیگه بسازیم. خب حالا میریم که خامه رو هم بزنیم. خامه رو برای اینکه استفاده کنیم، البته این خامه‌ای که توی کانادا هست، توی ایران خامه قنادی آماده است دیگه. یعنی فقط اینکه باید هم بزنن و فرمش بدن به اصطلاح. ولی توی کانادا این خامه است که با استابلایزر و پودر قند ما اینو هم میزنیم. به ازای هر یه پیمونه از این خامه یه بسته از این استابلایزر رو هست 10 گرمه که یه دونه از این 10 گرما و 4 یا 5 قاشق پودر قند که البته اینجا بهش میگن آیسینگ شوگر استفاده میکنیم. شما هم یه زحمت بکش برام یه مقدار گردو و موز خورد کن. تو این فاصله من یه ذره گلاب میزنم به کیکمون. یا بالاخره یه جوری خیسش کنید دیگه. مثلا با حتی شیر یه ذره شیر میتونید بزنید. خب بسیار عالی. هر میوه دیگه رو میتونید استفاده کنید. موز، توت فرنگی و خلال بادام هم ترکیب خیلی خوشمزه‌ای میشه. حالا من موزا رو میچینم. اینا هم دیگه نرمن. آره. خب دیگه بزنم. آره همون وسط مسافه دیگه برید. عالی. بسیار عالی. آخرش این از دیگه اضافه نکنیم خوشمزه نمیشه. آره دیگه الان این طعم آخرشه. باز دوباره یه کوچولوی دیگه یه لایه نازک دیگه از این خامه ها میذاریم. در واقع خامه ای که ما میذاریم روی کیک یه جورایی کمک میکنه به چسبیدن این دوتا لایه به هم. خب این از این لایه‌مون، این از این یکی لایه دیگه‌مون.
اینو هم تمیز میکنم به خاطر اینکه وقتی که داریم با خامه کار میکنیم این پودر کیکا که حالا اگه کوچولو جدا میشه حالت پودری میشه از کیک جدا میشه اینا نچسبه به خامتون خامه میشه آره وسط کارتون رو خراب میکنه گلوله میشه قشنگ. آره دقیقاً. خب دوباره یه ذره گلاب از این گلابا میزنیم رو سطحش. بزنم؟ آره رو سطح کیک بزنیم. در واقع این ما به این روش که تا این حد خامه کشی میکنیم نیکد کیک میگیم. من خواستم یه ذره فارسی طور بگم. نه اوکی فقط میکس باشه. آره. انگلیسی هم لذت ببرن دوستان. آره ولی این نیکد کیکه در واقع یعنی روی همین هم میشه یه سری دیزاینایی کرد که حالا مد نظرتون باشه چون بعداً رو همین ممکنه یه سری دیزاینای دیگه بهتون آموزش بدم. ما نیاز داریم که اینو به مدت نیم ساعت بذاریم یخچال که به قولن خودش رو بگیره. بریم بذاریم. حالا ما دیگه اینو منتقل کردیم روی صفحه‌ای که می‌خوایم کیکمون رو سرو کنیم. یه دونه لیف که برگ درخت کاجه که ایشون زحمت کشیدن. حالا میذاریم روش. خیلی هم خوب و در واقع ما 2 تا خط هم این ور و این ور میخوایم که من این 2 تا خط رو هم محدودش رو مشخص میکنم. خب نه اطراف شما کامل بچه‌ها من میبینم اطراف کامل. حالا دیگه راحت میتونیم داخلش رو شکوفه بزنیم. خواهیم این کوچولو هست که گفتیم جای خالی پر کنیم. من همزمان جای خالی پر کنم یا آره این سوراخ داره الان آماده کاره؟ آره ای بابا دیگه ای بابا این کاره ای بابا خیلی گوگل مگول شد. نوغنی من تایید میکنم واقعا این کیک را. مزهش که اصلا کلا از همون اول مشخص بود خوبه. آره ولی نگاه کنیم همین دیگه ببینید تو دان یس والا پرفکتو. اینم از کیک پرچم ما. بله و ببین ما تصمیم گرفتیم که این سفیدا رو به صورت دونه های برف نشون بدیم به خاطر اینکه خب کانادا یک کشور سردسیره. یه جورایی هم خود این درخت برگ درخت کاجو بولدش کردیم که بله بریم که تست کنیم. Moment of truth. آها بخوریم ببینیم چیکار کردیم. خیلی راضیم. منم خیلی از خودم و خودت خیلی راضیم. خیلی خوبه یعنی جاتون سبز. واقعا جاتون سبز. دیگه ما اینو درست کردیم که شما هم درست کنید حتما. واقعا خوشمزه است. آره پشیمون نمیشین. خب مرسی که تماشا کردین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین، به کانالم هم سابسکرایب کنین، به دوستاتونم معرفی کنین، حتما ویدیوامو به اشتراک بذارین. بعدم برین اون تیکه پایین کامنت حتما برامون بذارین، نظراتون رو بگین که بعداً دوست دارین چه غذا یا دسرایی ببینین درست بکنیم یا کلا دوست دارین چه ویدیوهایی ببینین من انجام بدم. اگرم از این ویدیو خوشتون نیومد، حوصله‌تون سر رفت یا اصلا کلا از قیافه من خوشتون نیومد، شرمنده. اگرم امروز اصلا حالتون بده، عصبانی هستین، هرچی میتونید تو بخش کامنت ها تو کانال من کامنت بدم بذارین، اشکال نداره. دیسلایک هم حتی میتونین بدین، اما به شرط اینکه تو هیچ کانال دیگه ای حداقل برای امروز به هیچ کس دیگه هیت کامنت ندین. به خودتون افتخار کنین، برای خودتون و بقیه لحظات بسیار بسیار خوب و شیرینی بسازین، چون ما اینیم. و until the next one، بدرود.